ادامه سنسورا. صدا تصویر دارید دوستان؟ مشکل ندارید؟ من یه سری سنسورها رو دوستان البته تایم رو ادامه بدیم، این کلاک رو در واقع ادامه بدیم و یه سری سنسورها رو من در حد توضیح اجمالی میگذرم ازشون دیگه، واقعا وقت نمی کنیم تک تکشون رو تست بکنیم و اصلا روی شبیه ساز شدنی نیست، ولی در حد معرفی میگم بهتون چی هستن و چه کاربردی دارن. روی ادامه کلاک عرض میکردم که چه کاربرد دیگه این کلاک میتونه بهمون بده. ما توی کامپوننتی که توی به قولی ابتدای کارت روی یوزر اینترفیس های اولیه‌مون داشتیم، دیت پیکر و تایم پیکر رو داشتیم، ولی کن دیت و تایمی که بهمون میدادن بر اساس دقیقه و تاریخ روز بودن و اینکه گاهن پیش میاد که اونها دقیق بهمون زمان رسمی و واقعی رو ندن. برای همین این کامپوننت کلاک زمان، ساعت، تاریخ، روز، هفته، ماه و غیره رو بر اساس میلی ثانیه بهمون میده و تمام محاسباتی که داره بر اساس همین میلی ثانیه هم به قولی انجام میشه. به عنوان مثال ما اگر این اسپیس ها رو پاک بکنیم که یکم فضا داشته باشیم، ایمیجمون هم حالا باشه فعلا. اینجا اگر بیایم یه دکمه دیگه بذاریم با یه لیبل، میتونیم بیایم تبدیل های زمان رو هم انجام بدیم. اگر روی کامپوننت کلاک نگاه بکنید یه سری از خصایص رو ما اینجا داریم که مهمترین چیزی که ما فعلا میخوایم باهاش کار بکنیم خود خصیصه ناو هست، یعنی همین الان، همین لحظه چقدر از یک گذشته. این میاد این زمان رو به همون میده. همچنین با سیستم تایم هم میتونیم این رو بگیریم، یعنی بگه ساعت گوشی چیه. توی خیلی از اپلیکیشن ها اگر دقت کرده باشین محدودیت زمانی توی اپلیکیشن ها داریم، مثلا میخوان 1 روزه کار بکنه، نمیدونم 30 روزه کار بکنه و امثال اینطور چیزا. بعضی اوقات شما میتونید تاریخ گوشی رو عوض بکنید و با عوض شدن تاریخ گوشی اون اپلیکیشن ها هم کار میکنن. توی کامپیوتر هم قبلا این سیستم بود، ولی اگر از این کامپوننت استفاده بکنید به هیچ نحو برنامه‌تون قابل دور زدن نیست. یعنی اولین تایمی که به اینترنت اتصال داشته باشه خودش رو آپدیت میکنه و خیلی راحت میتونه تایم لحظه رو بگیره. به عنوان مثال یک کاربرد دیگه‌ای که ما میتونیم از اینها بگیریم اضافه کردن یک مدت زمانی به یک ساعتی هست. مثلا ما میخوایم بدونیم از همین الان که مثلا ساعت 20:55 هست، اگر به این زمان بخوایم 150 دقیقه اضافه بکنیم تاریخ و ساعت به چی تبدیل میشه؟ ما اگر روی جمع و تفریقای معمولیمون بیایم توی متمتیکال با هم جمع بکنیم، چون مبنا بر اساس 100 10 1000 اینطور چیزا هست و مبنا بر اساس 24 ساعت 60 دقیقه 60 ثانیه و 1000 میلی ثانیه نیست، طبیعتا محاسبات دردسرزایی داریم. این شکلی میتونیم با این کلاک بیایم بی دردسرتر محاسباتمون رو انجام بدیم. به عنوان مثال بیایم مثلا محاسبه بکنیم چقدر از روز گذشته، ما الان چند میلی ثانیه از یک ساعتمون گذشته، چند میلی ثانیه از یک دقیقه‌مون گذشته، چند ثانیه گذشته. اینها رو یکی یکی طبعا باید اون چیزایی رو که به طب نیازتون هست رو محاسبه بکنید، یا مثلا یه عددی رو بر اساس میلی ثانیه دارید، بیاید ببینید اون عدده بر اساس میلی ثانیه میشه چقدر.
روی تایم هایی که میگم بیشتر مال همین سیستم هایی هست که میخواید زمان بذارید، محدودیت زمانی بذارید. به عنوان مثال اگر شما یه اپلیکیشن رو بخواید راه اندازی بکنید، بگید این اپلیکیشن فقط میتونه 10 روز روی گوشی کاربر کار بکنه، یا فقط 10 ساعت کاربر من مجاز هست این اپلیکیشن رو باز داشته باشه. اینجوری میتونید هر بار که اپلیکیشن رو باز کردید بیاید توی اینیشیالایزتون تایمر رو ست بکنید و طبیعتا هر اسکرین گزینه کلوز هم داره. زمانی که اپلیکیشن بسته میشه، هر زمان که اپلیکیشن بسته هم شد بیاین اون تایم رو توی یک تاینی دی بی سیو بکنید و باز روی اینیشیالایز بعدی بیاین این تایما رو با هم دیگه چک بکنید، ببینید آیا به اون میزانی که شما تعیین کردید رسیده یا نرسیده. اگر رسیده بود دیگه اجازه باز شدن در واقع اپلیکیشن رو به کاربرتون نده. این قابلیت پس براتون قابل استفاده هست و مد نظرتون حتما روی تایم ها داشته باشید. بیایم سراغ سنسورامون ببینیم چه سنسورایی توی اپای بیلدر بهمون میده. ما یک سنسور توی اپای بیلدر داریم. حالا این چرخیدن ها چون خیلی ضروری نبود بذارید من پاکش بکنم، چون بی خودی حجم صفحمون رو هم گرفته. اسکریپتش حالا خیلی پیچیده به قولی نبود که نتونید خودتون بنویسید. ما توی سنسورامون چند تا سنسور داریم. اول این توضیح رو بدم بهتون که سنسورها عموماً سخت افزار هستن، یعنی استفاده از هر سنسوری روی هر دستگاهی امکان پذیر نیست. همینجوری که فینگرپرینت یا اثر انگشت رو خیلی از گوشی‌ها ندارن، خیلی از گوشی‌ها مثلا سنسور رطوبت سنج رو هم ندارن، یا سنسور نمیدونم فرض بفرمایید سنسور فشار هوای اطراف رو ندارن. مثلا این پریشور سنسور مربوط به گوشی‌هایی هست که ضد آبن. شما هر گوشی ضد آب رو نگاه بکنید، مثلا توی توضیحاتش نوشته این گوشی تا ارتفاع مثلا نیم متر به مدت 1 ساعت توی هوا توی زیر آب میتونه باشه. پس شما با اینها میتونید مثلا این مقدار رو بسنجید، یا قدم شما رو و غیره و ذالک، یا مثلا سنسور فلزیاب رو. ما چند تا از سنسورهایی که کاربرد داره و عمومیت داره پیدا میکنه روی گوشی ها با هم دیگه کار میکنیم و همونا رو میریم جلو. اولین سنسوری که برامون کاربردی هست سنسور اکسلرومتر سنسور هست. این سنسور کارکردش با سنسور ژیروسکوپ تقریبا یکی هست. سنسور اکسلرومتر و سنسور ژیروسکوپ، این سنسورها به صورت دیفالت اینیبلن. میتونید حالا شما یه دکمه ای رو تنظیم بکنید که هر وقت خودتون خواستید طبعا اینیبلشون ترو و فالس بشه و متناسب با نیاز شما به تب فعال و غیر فعال بشن. ولیکن توی بخش کدش اگر بیاید، چه سنسور ژیروسکوپ و چه سنسور اکسلرومتر میاد چند تا عدد رو بهتون برمیگردونه. اینها رو اگر شما به صورت دیفالت روی گوشیتون در نظر بگیرید، من گوشیمو بهتون نشون میدم، یا دست من رو در نظر بگیرید، اینجوری راحت تره. ما یک گوشی رو وقتی که فکر کنید کف دست من به قولی LCD گوشیتونه، ما توی سنسور اکسلرومتر وقتی که گوشی رو اینجوری گرفتیم، حالا این دوربین ما هم همه چیش چپ است، وقتی گوشی رو اینجوری گرفتیم یعنی پشت گوشی روی زمین خوابیده، این گزینه‌های X اکسل و Y اکسل و Z اکسل با توجه به جابجایی گوشی به چند محور، یه محور چپ و راست، یه محور بالا و پایین و یه محور چرخش به طرفین، متوجه شدید؟ در 3 محور به ما اطلاعات میده. پس شد یه محوری که ما گوشی رو این شکلی رو زمین گذاشتیم،
یک گوشی رو این شکلی رو زمین گذاشتیم، سر گوشی رو بلند میکنیم و میاریم پایین، یا گوشی رو به دو طرف میچرخونیم، یا گوشی رو این شکلی گرفتیم به این طرف و اون طرف میچرخونیم. در این دو سه محور سنسور اکسلرومتر و سنسور ژیروسکوپ به ما مقادیر میدن که این مقادیر رو به راحتی توی همین رویداد اکسلریشن چنج میتونید به قولی دریافت بکنید. و گفتم قبلا هم گفتم اگر شما 2-3 تا لیبل توی صفحتون قرار بدید، با جابجا کردن به قولی گوشیتون این لیبل ها میتونه مقادیرشون تغییر بکنه دیگه. کاملا اگر احیانا بازم توضیح بنده ناقص بود، کاملا این شکلی میتونید متوجه بشید که روی چه سیستمی کار میکنه. این شد مربوط به اکسلرومتر یا اکسلریشن سنسور و ژیروسکوپ سنسور. این سنسور اکسلریشن به قولی سنسورمون یه قابلیت دیگه هم داره، قابلیت شیکینگ هست. یعنی زمانی که شما گوشیتون رو یهویی یه تکونی میدید، یه تکون یهویی اینجوری میدید، روی شیکینگ میتونید براش دستورات بذارید. مثلا ما بیایم اینجا بنویسیم وقتی که اتفاق شیکینگ افتاد بازیمون شروع بشه، یا وقتی که شیکینگ رو انجام داد یه ویبره بزنه گوشیمون. یه چیزای این شکلی توی به قولی شیکینگ به این نحو برامون قابل اجرا پس هست. همچنین این سنسور اکسلرومتر یه گزینه‌ای داره به نام اجازه بدید به نام، یا این نیست فکر کنم یه سنسور دیگه است که قطب نما رو هم بهمون میده. بذارید روی یک سنسور دیگه است، اونو باز بهتون میگم. اینها پس شدن این دوتا سنسوری که این مدل جابجایی رو در اختیار ما قرار میده. آره دقیقاً شبیه تخم مرغ ایرانسل، دقیقاً همین کاربرد رو داره. حالا شما توی بازی سازی اگر ما برسیم 100% بیشتر براش توضیح میدیم. باید حالا کسانی که گوشی‌های قدیمی‌تر رو داشتن اون بازی رو یادشون بیاد که یک صفحه‌ای توی گوشی بود، یه توپی این وسط بود، با تکون دادن گوشی این توپه جابجا میشد. مثلا اگر گوشی رو به چپ می بردید این توپه می اومد بالا، اگر به راست می بردید این توپه می اومد پایین. این شکلی توی صفحه طبیعتاً جابجا می شد و یک بازی به قولی شکل می گرفت تا توی یه چاله هایی مثلا بیفته. اون بازی دقیقاً من حالا کدش رو دارم، البته با اپ اینونتر نوشته شده ولی کدش رو دارم، اگر پیداش کردم باز توی گروه میفرستم تا کاملتر این سنسور رو دستتون بیاد. گزینه بعدی توی سنسور بارکد اسکنر هست که کارکردش معلومه. بارکد اسکنر رو به برنامه‌تون اضافه بکنید، بعد از اینکه استارت بزنید طبیعتاً دو اسکن رو بزنید، دوربینتون باز میشه، یه بارکدی رو شناسایی میکنه. بعد از اینکه بارکد شناسایی کرد توی ریزالت مقدار یا نتیجه اون بارکد رو بهتون برمیگرده. کلاک رو در موردش صحبت کردیم. سنسور فینگرپرینت، سنسور اثر انگشت. چجوری این سنسور کار میکنه؟ این سنسور وقتی که نمایش داده میشه 2 تا پیغام داره که به کاربرمون به قولی نشون میده. چجوری باهاش کار بکنیم؟ ما میخوایم بالفرض این دکمه رو که زدیم، مثلا دکمه لاگینمون هست، سنسور اثر انگشت رو نمایش بده، توی این لیبلمون بیاد بهمون بگه نتیجه اسکن کردن سنسور چی شد، درست بود، اشتباه بود، غلط بود و غیر و ذالک. میایم پس روی دکمه‌مون رویداد کلیک و برای لیبلمون هم گزینه تکست رو نیاز داریم. اینها رو فعلا میذاریم. میایم سراغ فینگرپرینتمون. اول از همه قبل از اینکه این سنسور رو بخواید ازش استفاده کنید باید بیاید گزینه فینگر اسکنر رو چک کنید به علاوه حذف فینگر اد.
اینها چی هن؟ اول از همه ما میایم اینجا میگیم اگر، اینا رو بذارم کنار، اگر has finger scanner برابر با true بود، یعنی این گوشی سنسور اثر انگشت داره. اگر نه اصلا سنسور اثر انگشت نداره، از این امکانات استفاده نکن. به اپلیکیشنمون داریم میگیم. بعد از این باز میایم یه ایف دیگه میذاریم. حالا این گوشیمون سنسور اثر انگشت رو داره، اصلا کاربرمون اومده یه اثر انگشتی توش اضافه کنه، فینگر اد داره یا نداره. اگر این هم true بود، یعنی اینکه گوشی کاربر ما هم سنسور اثر انگشت داره، همین که اون کاربر اومده یه اثر انگشتی توش ثبت کرده. پس حالا که اینها رو داره، بیا و این فینگرپرینتمون رو، گزینه آسنتیکیتش رو فعال کن. اگر این اتفاق بیفته، بذارید ببینم بدون اینا میده. فکر کنم شبیه ساز من اثر انگشت نداره. یه پنجره این وسطتون باز میشه، این وسط صفحه باز میشه، مثل همون فیلمی که من توی به قول گروه فرستادم که یک شکل اثر انگشت داخلش هست و یه عنوانی هم براش نوشته شده، نوشته اسکن یور فینگرپرینت. میتونید اینجا بنویسید مثلا لطفاً اثر انگشت خود را نمیدونم نشان دهید یا نمایش دهید یا انتخاب بکنید و غیره و ذالک. اینها دیگه دست خودتونه. یه تایتل داره و یک در واقع راهنما. بعد از اینکه این آسنتیکیت در واقع اتفاق افتاد، چی میشه؟ یه رویدادی داریم به نام unauthenticate succeeded، یعنی زمانی که اثر انگشت تایید شد. ما زمانی که این رو میزنیم و اثر انگشت نمایش میده، سه حالت ممکن اتفاق بیفته. یا اثر انگشت تایید بشه که توی این می نویسیم، مثلا می نویسیم لیبل 1 دات تکست مساوی مثلا اوکی بالفرض، برای اینکه بخواید تست کنید. اینو عرض میکنم حالا روی گوشی که اثر انگشت داره. یا اثر انگشت رو کاربر داره اشتباه میزنه، اثر انگشتش گوشی مال اون نیست، اثر انگشتش رو اشتباه میزنه، یا چه چیزی مشابه این که میاد سراغ فیلد و یا اصلا اون پنجره رو کنسل میکنه با دکمه بک، اون پنجره رو میبنده، اصلا اثر انگشتش رو نمیزنه، که توی اینجور مواقع میایم سراغ ارور. پس توی این دوتا حالت چک میکنیم که اثر انگشت وارد نشده، تایید نشده. ولی روی این حالت اثر انگشت تایید شده و طبیعتا امور مربوط به لاگین و غیرمون اتفاق میفته و برنامه ادامه پیدا میکنه. این پس شد خصایصی که مربوط به اثر انگشتمون هست. سنسور بعدی که زیاد براتون ممکنه استفاده بشه سنسور لایت سنسور هست. این لایت سنسور در واقع همین چیزی هست که ما روی گوشیمون داریم که نور صفحمون رو کم و زیاد میکنه. این دقیقا همونه. اگر توی کداش بیاید نگاه بکنید، لایت سنسور یک مقداری رو برامون توی لایت چنج برمیگردونه. این مقداری که برامون برمیگردونه رو توی یک لیبل قرار بدید تا متوجه بشید. یه عددی رو بین 1 تا 100 براتون برمیگردونه که متناسب با دقیقاً نور محیطه. شما حالا با این هر کاری که متناسب با پروژه‌تون در واقع تونستید انجام بدید دیگه دست خودتونه. مثلا میتونید چه میدونم رنگ قالبتون رو متناسب با نور کم بکنید، نمیدونم تم رو مثلا نایت مود و لایت مود بکنید و حالا هر امکان دیگه که براتون قابل استفاده هست. این هم شد پس سنسور در واقع لایت سنسورمون. یک سنسور دیگه ای ما داریم توی سنسورهای پرکاربردمون، لوکیشن سنسور خیلی پرکاربرده، انتهای همین مباحث میگم بهتون. سنسور دیگه که ما داریم سنسور اورینتیشن سنسور هست. در واقع چرخیدن گوشی به جهات مختلف رو
توی اورینتیشن سنسور میتونید بررسی بکنید و همچنین از دید مقداردهی اگر بخواید نگاه بکنید تقریبا باز هم مشابه همین سنسور اکسلرومتر و سنسور ژیروسکوپ هست. یعنی در 3 محور X و Y و Z بهتون مقادیر رو میده. مثلا این سنسور این آرگومان رول میاد زمانی که گوشی شما این شکلی قرار گرفته و اینجوری یا اینجوریش میکنید، میاد مقادیرش بین منفی 180 صفر و 180 جابجا میشه. زمانی که میاد پیچ رو میخواید به قولی مقادیرش رو نگاه بکنید، گوشیتون در واقع داره این شکلی یا این شکلی میشه. یعنی میگم کارکردش عیناً مشابه همونه. و گزینه ازیموت رو اگر نگاه بکنید مربوط به قابلیت قطب نما هست. شما اگر گوشیتون رو فرضاً این شکلی روی زمین گذاشتید، همینجوری به طرفین بچرخونیدش، به راحتی میتونید یه قطب نما رو شبیه سازی بکنید. متوجه شدید؟ یعنی اگر ساده ترین حالتش رو من خدمتتون بگم، اگر ما مثلا همین لیبل رو که خاصیت روتیشن انگل داره بیایم اینجا بگیم لیبلمون دات روتیشن انگل برابر باشه با این آرگومان، دقیقاً شبیه یک قطب نما توی گوشیتون شروع میکنه به چرخش. توی اون دوتا سنسور اکسلریشن و ژیروسکوپ ما فقط همین گزینه قطب نما رو نداریم، بقیه به قولی مقادیرش تقریبا یکسان هستن، ولی تفاوتشون روی عدد خروجی هست. مثلا یکیشون بین 0 تا 180 عدد خروجی رو میده، یکیشون بین منفی 180 تا مثبت 180 عدد خروجی رو میده، یکیشون بین 0 تا 360 عدد خروجی رو میده. اینجوری حالا با توجه به اون نیازی که شما دارید طبیعتا میتونید از حالا سنسور مورد نظرتون استفاده بکنید. این هم پس شد سنسور اورینتیشن. یه سنسور داریم به نام پدومتر. این سنسور قدم شماره، توی گوشی‌های جدید زیاد استفاده میشه. 2 تا گزینه داره برای تنظیماتش که گزینه پرکاربردمون همین گزینه استراید لنس هست. میایم تنظیم میکنیم فاصله هر قدم تا قدم بعدی چقدر متر باشه. مثلا 70 سانتی 73 سانتی متر ما زدیم الان. حالا چه کاربردی داره؟ زمانی که ما این سنسور رو توی برنامه‌مون اضافه میکنیم، توی آرگوماناش توی رویداداش 2 تا ایونت یا رویداد داره. یکی سیمپل استپ هست، یعنی در ازای هر بار قدم زدن میاد مقدار این رو بهمون میده، مقدار تعداد قدم ها رو بهمون میده، فاصله قدم ها رو هم بهمون میده، فاصله این قدم تا قدم بعدیمون رو. و یه گزینه هم داریم به نام واک استپ که میاد تجمیع قدم ها، خودش برامون تمام قدم ها رو میشمره و مسافتی که طی این مدت از قدم یکمون تا مثلا قدم 100مون اتفاق افتاده رو هم توی واک استپ به همون میده. یعنی به همین راحتی ما میتونیم سیستم قدم شمار رو هم در واقع توی برنامه استفاده بکنیم. این هم از سنسور قدم شماره. سنسور بعدی که ممکنه براتون استفاده زیاد بشه سنسور پراکسیمیتی سنسور هست. اگر توی گوشیاتون دقت کرده باشید، موقعی که تماس میگیرید با تلفن یا موقعی که دارید یک صدا رو توی واتساپ و تلگرام گوش میکنید، اگر
دستتون از بالای گوشیتون رد بشه یا گوشی رو نزدیک گوشتون بگیرید، LCD گوشیتون خاموش میشه و جای اسپیکرتون هم تغییر میکنه. یا مثلا توی واتساپ اگر دستتون از بالای صفحه رد بشه، اون پلیرتون پاز میشه. ما پراکسیمیتی سنسورمون دقیقا همین کار رو میکنه. اگر بیایم توی پراکسیمیتی سنسور گزینه پراکسیمیتی چنج رو قرار بدیم، این آرگومان دیستنس یه عددی به همون خروجی میده که این عدد یا 0 هست یا 8. اگر 0 باشه یعنی گوشی چسبیده به گوشتون یا یه فاصله کمتر از 8 سانتی متر با گوشیتون داره. اگر 8 باشه مقدارمون، یعنی گوشی فاصله داره و حالت طبیعی هست. یعنی ما اگر اینجا یک دونه مثلا کنترلر بذاریم مثل واتساپ بخوایم اجرا بشه، میتونیم بیایم بگیم مثلا اگر این دیستنسمون برابر 0 بود، پلیرمون پاز بشه. در غیر این صورت پلیرمون پلی بشه. این میشه دقیقا همون دستوری که توی واتساپ و تلگرام و امثال هم ازش مشابهش استفاده میشه. پس اینم مربوط به این سنسورمون. تا اینجا اگر سوالی هست بفرمایید، اگر نه بریم سراغ مپ و سنسور لوکیشن. سوال؟ خب ما دوستان فقط در جریان باشید این 2-3 جلسه اول رو یه کمی سبکتر صحبت کردیم که فقط دوستانی که آشنایی کمتری دارن بتونن بکشونن خودشونو. از این جلسه یعنی از همین الان به بعد مباحثمون خیلی سنگین‌تر و پیچیده‌تر میشه. پس لطفاً حد اکثر دقت رو داشته باشید و همچنین 0.01 احتمال این رو بذارید این سرور ببخشید فلان شده دانشگاه یک دونه از این ویدیوها رو ضبط نکنه. دیگه واقعا نه من میتونم جوابی به شما بدم، نه خب شما طبیعتا دستتون به چیزی بند خواهد بود. برای همین خواهش میکنم ازتون دقت کافی رو بکنید که باز ما شرمنده به قولی دوستان روی موضوع ویدیوها نشیم، چون واقعا چیزیش دست من نیست. اگر 1% این اتفاق بیفته، ما حالا سر کلاس ها هم به دانشجوها میگیم دیگه چیز تضمین شده ای ما توی ماشاءالله کشور چندان نداریم. در این حال میایم سراغ سنسور لوکیشن. بذارید من اینها رو پاک کنم. میخوام اصلا یک نرم افزار کامل با هم کار بکنیم. اگر 1% دوستان امروز یک کوچولو طولانی ترم شدیم دیگه ببخشید، ما مجبوریم این مطالب رو بگیم. اگر یک کوچولو طولانی ترم شدیم دیگه تحمل کنید امروز رو. حالا برای بنده هم شاید سخت باشه ولی خب دیگه تحمل بفرمایید. سنسور لوکیشن، ما اول بیایم روی سایت map.google.com. من یه چیزی رو روی مپ بهتون توضیح بدم. ما توی روی هر موقعیتی که نقشه داریم از 2 تا در واقع متغیر مقدار و موقعیت میگیریم. مثلا ما اگر اینجا بزنیم دانشکده منتظری، میاد روی نقشه مکان دانشکده منتظری رو به ما نشون میده. خب توی آدرس بارش رو نگاه بکنید. این قسمت آدرس بار 2 تا عدد داره. من این رو کپی بکنم بیارمش توی نوتپد. 2 تا عدده که با یک کاما از همدیگه جدا شدن. درسته؟
یک 36 ممیز یه عددی و 59 ممیز یه عددی. اگر شما کره زمین رو روی یه صفحه صاف در نظر بگیرید، اینها میشن مختصات طول جغرافیایی و عرض جغرافیایی، مثل محور X و Y که ما روی هر تصویری طبعا داریم. به این میگن لاتیتیود، به این میگن لانگیتیود. تا اینجا اوکی؟ برمیگردیم روی برنامه اپای بیلدر. یه سنسور داریم به نام لوکیشن سنسور. اول اینکه هم به برنامه اضافهش بکنید، همینجوری که میبینید از همون پرمیشن رو میگیره. ما بهش پرمیشن لوکیشن رو میدیم. یک تنظیم اینجا داریم، تایم اینتروال، به همون میگه هر چند ثانیه یک بار خودم رو رفرش کنم. یعنی هر چند میلی ثانیه یک بار خودم رو رفرش بکنم. یعنی هر 60 ثانیه یک بار ببینم موقعیتم کجاست، هر 10 ثانیه یک بار ببینم موقعیتم کجاست، یا هر ثانیه یک بار ببینم موقعیتم کجاست. ما میذاریم فعلا روی مثلا 60 ثانیه، خیلی نمیخوایم حالا دقیق موقعیت بهمون بده، خیلی مهم نیست. این شده از لوکیشنمون. اگر ما توی همین برنامه بیایم یه دکمه قرار بدیم و دوتا لیبل و بیایم توی دکمه‌مون ایونت کلیکش بگیم لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با لوکیشن سنسور، خاصیت چیزم البته داریم من حالا عمدن روی دکمه گفتم، ما رویدادم براش داریم، لوکیشن چنج رو داریم، قشنگ لاتیتیود و لانگیتیود رو میده، به اینش خیلی چیزی نداریم. اگر بیایم روی دکمه این رو بذاریم، نگاه کنید لیبل یکمون میشه مثلا لاتیتیود و طبیعتا لیبل دومون میشه لانگیتیود. و اگر ما موقعیت رو بگیریم، حالا چون که من دارم اینترنت IP ثابت استفاده میکنم، موقعیت یک کشور دیگه ای رو نشون میده، ولی خب در این حال موقعیت طول جغرافیایی و عرض جغرافیایی اینترنت بنده رو و یا جایگاه و محل بنده رو داره نشون میده. شما روی گوشی موبایلتون اگر باشید، به راحتی میتونید این دنگ و فنگا رو از این ماجرا بزنید کنار و با سنسور لوکیشن سخت افزاری گوشیتون به همراه لوکیشن دیتای موبایلتون از 2 تا جسم در واقع یا 2 تا سخت افزار میاد لوکیشنتون رو محاسبه میکنه. اون چیزی که دقیق تر هست که طبیعتا سخت افزار لوکیشن هست رو بهتون برمیگردونه. این از لوکیشن سنسورمون. حالا اینو اصلا توضیح دادیم برای چی؟ ما اینها رو پاک کنیم. اینها هم سر جاشون باشن، همینها باشن. بیایم روی نوار ابزارمون یه گزینه‌ای داریم به نام مپس. اگر روی مپس کلیک بکنید، چند تا در واقع ابزار داریم. یه ابزارمون هست ابزار مپ. این مپ رو من توی صفحه میکشم، میگم ویدم باشه تمام صفحه، هیتم هم باشه مثلا 50%. یک خصیصه‌ای داره به نام center from string. اگر نگاه بکنید همین 2 تا عدد رو با یک کاما برامون از هم دیگه جدا کرده. ما اگر بیایم همین عددی که توی دانشکده منتظری بود این رو کپی بکنیم و اینجا بیایم پیستش بکنیم، نقشمون از این به بعد دانشکده منتظری رو نشون میده. حالا برگردیم توی مپ دوباره، ادامه این URLی که اینجا نوشته 17Z، یعنی زومش 17 است.
ما توی تنظیمات این هم اگر نگاه بکنیم گزینه زوم لول داریم. این الان کوچیکتر از این داره بهمون نشون میده دیگه، درسته؟ ما اگر زوم لول رو تغییر بدیم بکنیم 17، گندش میکنه دقیقا اندازه همون چیزی که توی گوگل مپ داشتیم. یعنی تقریبا توی همین لوکیشن و ابعاد میاد بهمون نشون میده. حالا یه کمی چون من چند جا دارم اینترنت مصرف میکنم سرعتم پایینه دیگه، خیلی اینو دقت به قولی بهش نکنید. در این حال زوم ها رو اینجا میتونید تنظیم بکنید. دیگه خصایصی که به قول این ماجرای مپ بهمون میده، گزینه قطب نما هست که میتونید تنظیم بکنید این بالا قطب نما بهتون نشون بده. گزینه شو اسکیل هست که همین زوم رو این پایین بهتون نشون میده. گزینه شو زوم هست که دکمه های زوم رو براتون نشون میده. و یه قابلیت دیگه ای که این در واقع نسخه نسبت به نسخه بتای اپ اینونتر داره، گزینه زوم شدن روی صفحه و روتیشن نقشه هست که شما بتونید دو جای نقشه رو در واقع بگیرید و این رو بچرخونید. این نقشه رو شروع کنید به در واقع میبینید من دارم میچرخونمش الان، ولی ما توی اپ اینونتر این رو نداریم، نمیتونید شما نقشه رو بچرخونید. پس این هم علاوه بر این خاصیت زومی که ما براش داریم، خاصیت چرخش هم برامون به وجود میاد روی نقشه. این هم از این ماجرا. ما فعلا میخوایم دکمه های زوممون رو برداریم، اسکیل رو هم نمیخوایم، قطب نما رو هم نمیخوایم، فعلا همینجور معمولی باشه. توی مپ چند تا ابزار دیگه هم داریم. یه ابزار سیرکل رو داریم، یه دایره میاد روی نقشه برامون میکشه. حالا این دایره میتونه هر جای نقشه قابل جابجایی باشه. یکی لاینه، میاد یه خط روی نقشه برامون ترسیم میکنه همینجوری که میبینید با یه سری خصایصی که طبیعتاً عمومیت داره برای خودشون. و یکی هم گزینه point from string داره، مثل لیست چند تا آیدی رو میگیره، نقطه شروع، نقطه پایان، و اگر این خطها رو باز شما بخواید چند تیکه بشکنید به صورت مسیریابی ها، طبیعتا این، حالا من این رو کپی کنم تو نوتپد، ببینید چقدر طولانی شد. ببینید در واقع شد چندین و چند لیست به صورت آرایه که اومده باز هر کدوم از اینها یه نقطه لاتیتیود و لانگیتیود شده دیگه. یعنی با کاما اگر اینها رو از هم دیگه جدا ما در نظر بگیریم، ما تقریبا 5 تا نقطه روی این خطمون مشخص کردیم که مثل یک آرایه چند بعدی یا یک لیست شده با 2 به 2 عناصر 2 به 2. این شکلی در واقع اومده نقاط رو چیده. این هم شد لاینمون. یه گزینه دیگه داریم رکتنگل، مثل همین دایره میاد یه مربع برامون میکشه. یه گزینه داریم پلیگان، میاد چند ضلعی برامون میکشه. یعنی میتونید شما اضلاع مختلفی بهش بدید، مثلا از 3 ضلع شروع بشه، حالا اضلاع رو اگر خواستید باز بزرگتر بکنید، یک ناحیه خاصی رو مثلا پوشش بده، این شکلی میتونید یه منطقه یا ناحیه خاص رو روی نقشه طبیعتاً مشخص بکنید. این هم شد برای چند ضلعیمون. و یک گزینه مهم دیگه داره به نام مارکر. ما عموما توی مپ هایی که استفاده میکنیم، مپمون همین مارکر رو نشون میده، ولی ظاهرا ما نمیبینیم بقیه این اشیاء هم استفاده میشن. به عنوان مثال، زمانی که ما برامون توی نقشه میاد میگه از این 4 را میخوای بری به این 4 را توی اسنپ، همین لاین رو میاد برامون رسم میکنه. حالا قطر این خطه یه مقداری ضخیم‌تره،
ما فکر میکنیم چیز خاصیه، یا مثلا زمانی که ما با نشان یا نمیدونم بلد یا حتی گوگل مپ داریم کار میکنیم، یه جایی رو برامون زده خرابه، اینجا این مسیر مسدوده، اونجا اومده دقیقاً از همین پلیگان ها استفاده کرده. یعنی اومده این رو این شکلی، این منطقه رو حالا با یه رنگ دیگه‌ای، مثلا ما گفتیم اوپاسیتی هم توی رنگامون اینجا داریم، مثلا اینو اومده فرضاً اینجوری مشخص کرده و گفته این رنگش باشه مثلا نارنجیه با اوپاسیتی کم. این شکلی این محدوده روی نقشه اگر اینجا نگاه بکنید، این محدوده مجزا شده. الان روی نقشه مشهد مثلا حرم رو این اتفاق براش افتاده. حالا استروک هم اگر نیاز داشت هست، اگر نه استروکش هم میتونید صفر بکنید دیگه، خط دوری براش در نظر نگیره. این در واقع اومده طرح ترافیک رو برامون تعریف کرده. اگر این شکلی ما در واقع روی این اشیا و به قولی کامپوننت ها نگاه بکنیم، هر کدومشون یه کاربرد خاصی به ما میدن، ولی توی شرایط خاص باید دیگه شما به قولی به عنوان یه برنامه نویس یه کمی روی به قولی فکر حرفه‌ایتون یه کمی فشار بیارید تا ببینید روی چه موضوعی براتون کاربرد داره. اون چیز عامیانه‌ای که ما میبینیم روی تمام نقشه ها گزینه مارکر هست. یه چیز این شکلی روی نقشه بهمون نشون میده. روی این نقشه هم اگر نگاه بکنید هست. چون من حالا سنتر فرام استرینگمو این وسط گذاشتم، این درست نقشه رو برام وسط نمیاره. بذار یه رفرش بکنم. خب این مارکری هست که توی صفحه داریم. ما هر کدوم از این اشیا رو که توی صفحه یا توی نقشمون استفاده بکنیم، خصایصشون مشابه همدیگه است. یعنی اگر دایره بذاریم، مربع بذاریم، مارکر بذاریم یا هر چیز دیگه ای، اینا خصایصشون یکسانه. به عنوان مثال تمام این اشیایی که ما توی صفحه میذاریم گزینه درگیبل دارن. یعنی میتونیم یه خصیصه‌ای براش در نظر بگیریم که بتونه بی دردسر این مارکر رو کاربرمون روی صفحه جابجا بکنه و خیلی راحت بیاد یه پوزیشن جدید، یه لاتیتیود و لانگیتیود جدید برامون در نظر بگیره و ازش بتونیم استفاده بکنیم. بیایم یک برنامه رو شبیه سازی بکنیم برای مشابه مثلا اسنپ، ببینیم اگر بخوایم همچین چیزی رو شبیه سازی بکنیم چجوری میتونیم استفاده بکنیم و حالا به مرور بریم سراغ این که سیستم مسیریابی چه شکلی هست و چه شکلی میتونیم یه مسیر رو روی نقشه معین بکنیم و تحت اون مسیر طبیعتاً کار بکنیم. ما روی حالت طبیعی زمانی که وارد یه برنامه مثل اسنپ میشیم، اولین چیزی که داریم این مارکر رو داریم. این مارکرها اول یه توضیح دیگه بدم بهتون. هر کدومشون یه تایتل و یه دسکریپشن دارن. یعنی اگر شما برای این تایتل بذارید مثلا مبدأ و دسکریپشن یا توضیحش رو بزنید مثلا لطفاً مبدأ را انتخاب نمایید، وقتی که روی برنامه روی این کلیک بکنید اون مارکر براتون نمایش داده میشه. یا اگر روی مثلا یه دکمه‌ای مثل همین باتنی که ما اینجا داریم روی رویداد کلیکش بخوایم کار بکنیم، میتونیم بگیم مارکرمون گزینه شو اینفو باکسش رو برامون فراخوانی کن. اگر روی این کلیک بکنیم اینفو باکس این میاد، یه توضیحاتی در مورد مبدأ بهمون میده. این روی خیلی از برنامه‌های نقشه هست. یعنی زمانی که روی این کلیک میکنید اون اینفو باکس براتون نمایش داده میشه. حالا بریم سراغ پیشرفته تر کردنش. ما یه دونه مارکر میخوایم توی صفحه بذاریم برای نمایش مبدأمون، یه مارکر دیگه هم توی صفحهمون میذاریم برای تعیین مقصدمون. این رنگش باشه همین قرمز
یا حتی مثلا من بیام قرمزش رو یکم اپاسیتیش رو کمتر بذارم که خوشگلتر بشه، زیرش هم مثلا دیده بشه. مقصدم بیام بذارم مثلا رنگ فرزند بنفش، اینم با اپاسیتی کمتر، اینم بشه مقصدم. البته خیلی رنگاش شبیه شد، بذارید بکنم سبزی، چیزی که مشخص باشه. اینم شد برای مقصدمون. حالا روی نقشه های عادی ما عموما اول میایم مبدأ رو انتخاب میکنیم، یه دکمه رو فشار میدیم، میزنیم تعیین مبدأ، بعد مارکر تعیین مقصد برامون نمایش داده میشه. این مارکر رو میایم باز جابجا میکنیم. وقتی که جابجا کردیم دکمه بعدی رو میزنیم که نوشته مثلا تعیین مقصد، و در نهایت هم یه دکمه دیگه داریم که میاد فاصله رو مثلا برامون محاسبه میکنه. ما همیناشو فعلا کار بکنیم. اینو بذاریم تعیین مبدأ، اینم بذاریم تعیین مقصد، اینم بذاریم مثلا فاصله. خب ما هر شیئی گفتم توی این نقشه بخوایم استفاده بکنیم، متناسب با همون لوکیشن سنسور و مپی که داریم از دو خصیصه لاتیتیود و لانگیتیود استفاده میکنن. یعنی این مارکرایی که ما اینجا داریم محور x و y براشون تعیین نشده. ما اومدیم فقط گفتیم این مارکر مثلا موقعیتش نسبت به این نقشه موقعیتش باشه مثلا مثل همین اعدادی که اینجا گذاشتیم، فلان عدد و فلان عدد. اینجوری در واقع داریم باشون کار میکنیم. حالا بیام ادامه شبیه سازیمون رو بریم. این مارکر رو من مارکر مقصدم رو فعلا ویزیبلش رو فالس میکنم. مارکر مبدأ هم باشه که خب گفتم قابلیت درگیبل مارکرمون رو هم فعال کردم. فقط درگیبل این مارکرها چون ما نقشمون هم درگ داره، روی مارکرها باید موس رو بیشتر نگه دارید. یعنی مارکر رو روش کلیک نگه دارید 2 ثانیه، بعد مارکر میپره بالا، مثل همه نقشه هاست دیگه، فرقی با بقیه نمیکنه و جا رو طبیعتا مشخص میکنه. میایم توی بخش کد نویسیمون. قرار شد اول مبدأ رو انتخاب کنیم، تعیین مبدأ رو بزنیم، مارکر دوم نمایش داده بشه، تعیین مقصد رو بزنیم و غیره. مشخص نیست امشب تایممون بیشتر باشه یا نه. بذارید ببینیم تا کی طول میکشه. مارکر اگر توی کدهاش نگاه بکنید، غیر از خصیصه کلیک، خصیصه درگ، لانگ کلیک، استارت درگ و استاپ درگ رو هم داره. یعنی زمانی که ما شروع میکنیم به درگ کردن و زمانی که درگ تموم شد و موس رو ول میکنیم، این میشه استاپ درگ و استارت درگ. پس میایم یک کمی این رو بیایم مثلا سخت‌ترش بکنیم. این رو دکمه هامون رو بذاریم همشون ویزیبلش فالس باشه. میایم میگیم مارکر یکمون زمانی که استاپ درگ شد، یعنی کاربر اومد این رو گرفت یه جا ولش کرد، اونجا میشه نقطه مبدأمون دیگه. پس اولین کاری که میکنی 2 تا متغیر ما تعریف میکنیم، مثلا یا میتونید لیست تعریف بکنید، فرقی نمیکنه. یک متغیر میذاریم مثلا لت 1 و مقدارش باشه 0. یکی هم تعریف میکنیم مثلا
لانگیتیوت 1 و مقدارش 0 بشه. موقعی که مارکر رو ول کرد لت 1 مون بشه مارکر 1 دات لاتیتیود و لانگ 1 مون بشه مارکر 1 دات لانگیتیود. درست تا اینجا؟ تا الان مقدار مارکر 1 مون رو گرفتیم. حالا باید باتن تعیین مبدأمون رو نمایش بدیم. پس میگیم باتن 1 مون دات ویزیبل برابر بشه با true. تا اینجا اگر ما این رو بگیریم جابجاش بکنیم تعیین مبدأمون فعال میشه. حالا زمانی که دکمه تعیین مبدأ فشرده بشه باید چی کار کنیم؟ یعنی کاربرمون میاد میزنه مبدأ من همینجاست. طبیعتا اولین کاری که میکنیم اینه که مارکر 2 مون رو خاصیت ویزیبلش رو true میکنیم. میگیم مارکر 2 دات ویزیبل مساوی true بشه و مارکر 1 مون هم میتونیم فالس بکنیم هم بذاریم باشه، مهم نیست. مارکر 2 مون فقط ویزیبلش true بشه. پس میزنیم تعیین مبدأ، مارکر 2 مون میاد. مارکر 2 مون چی داره؟ اینم دقیقا مشابه مارکر 1 مون میشه دیگه. یعنی زمانی که استاپ درگ اتفاق براش افتاد روی مارکر 2، زمانی که استاپ درگ اتفاق افتاد طبعا باید 2 تا متغیر دیگه داشته باشیم. این بود لت 1 و لانگ 1، اونو میذاریم لت 2 و لانگ 2. یعنی موقعیت طول و عرض جغرافیایی اولمون و موقعیت طول و عرض جغرافیایی دوممون. اینم لت 2 و لانگ 2، اینم مارکر 2 و مارکر 2. درست تا اینجا؟ و بعد از این که استاپ شد طبیعتا باتن 2 مون هم باید نمایش داده بشه. پس باتن 2 مون دات ویزیبل هم مساوی true. یعنی من اگر این رو گرفتم جابجا کردم آوردم تا اینجا، باتن دومم هم نمایش داده بشه. حالا زمانی که روی باتن دوممون کلیک میکنیم چه اتفاقی باید بیفته؟ ما میتونیم این مقادیر رو به جای استاپ درگ مارکرامون روی کلیک باتنمون هم قرار بدیم. خیلی فرقی نمیکنه دیگه، اون سیاست برنامه نویسیش دست خودتون هست. اینجا ما باید فاصله این دوتا با هم دیگر رو محاسبه بکنیم. توی مارکرها یه گزینه‌ای داریم به نام دیستنس. میتونیم بیایم بگیم لیبل 1 مون دات تکست مساوی باشه با دیستنس مارکر 1 مون، یعنی فاصله مارکر 1 مون تا یه نقطه لاتیتیود و لانگیتیود دیگه. مارکر 1 مون رو گذاشتیم توی لت 1 و لت 2 و لانگ 1 و مارکر 2 مون رو گذاشتیم توی لت 2 و لانگ 2. پس میگیم مارکر 1 مون فاصلش تا لت 2 و لانگ 2 برامون مشخص بشه و توی لیبلمون نمایش داده بشه. یه بار دیگه اینو از ابتدا بریم. ما اومدیم گفتیم مبدأمون رو اینو جابجا میکنیم میذاریم اینجا، دکمه اولمون میاد میزنیم تعیین مبدأ. یکی مقصدمون میاد اینم میگیریم جابجا میکنیم میذاریم مثلا اینجا، تعیین مقصد رو میزنیم و فاصله رو اینجا بر اساس متر به همون نشون میده 2544 متر. حالا به همین روش با یک فرمول محاسبات ریاضی و با قولی مبلغی میتونید بی دردسر این محاسبات رو طبعا روی سیستمتون انجام بدید که حالا مبلغیش چقدر میشه.
نسخه آفلاین هم همین ویژگی ها رو داره، ولی خب اثر انگشت و یه سری از گزینه‌های منو رو ما توش نداریم. ولی کلیات این ویژگی ها رو تقریبا فکر میکنم 70-80% رو توی نسخه آفلاینمون هم داریم. تا اینجا اگر سوالی هست بفرمایید. ما نقاط جغرافیاییمون شد طول و عرض جغرافیایی، یعنی یه لاتیتیود و یک لانگیتیود. شما فرض بکنید این یک x و یک y هست دیگه. اگر اینجوری در نظرش بگیریم، این دیستنس میاد فاصله نقطه اول تا نقطه دوم رو در واقع برامون رسم میکنه، برامون محاسبه میکنه. توی این فاصله یابی ما میتونیم بی دردسر به تبع فاصله نقطه x 1 تا x2 مون و y1 تا y2 مون رو با هم دیگه مقایسه بکنیم. این موضوع فاصله هست. نویگیشن رو اصلا توضیح ندادیم که بخوایم دوباره توضیح بدیم. بین مسیر چجوری خط میکشه؟ ما 2 تا راه برای خط کشیدن بین مسیرمون داریم. یک روشمون استفاده از نویگیشن هست که من همونو میخواستم توضیح بدم، ولی زمان بر هست موضوع نویگیشن و اگه بخوایم توضیح بدیم یه نیم ساعت سر نویگیشن علاف میشیم. احتمالا باید فردا به قولی اون رو بریم جلو. یک روشمون هم به روش همین لاین استرینگمون هست. یعنی بیایم نقطه به نقطه، بیایم بین مثلا این نقطه تا نقطه دوممون یه خط فرضی بندازیم، چون ما 2 نوع خط داریم دیگه. الان برای مسیریابیامون اگر نرم افزارهای تپسی و اسنپ رو نگاه بکنید، اسنپ میاد دقیقاً خیابون رو محاسبه میکنه، بر اساس خیابون بهمون مسیر میده. ولی تپسی میاد از همین نقطه 1 تا نقطه 2 برامون یه خط میکشه. اگر بخوایم شکل تپسی پیش بریم، بی دردسر با همین برامون قابل اجراست دیگه. یعنی ما همین خط رو اگر نگاه بکنیم، 2 تا نقطه داره این خطمون. این متنش رو اگر کپی کنید و توی یک نوتپد بذارید، میبینید از 2 نقطه مختلف اومده براتون این رو کشیده. ما همین شکلی میتونیم بیایم بکشیمش دیگه. ما بیایم این رو اینجوری اگر فرض بکنیم، یک کروشه اینجا، یک کاما، باز یک کروشه و دوباره یک کاما و 2 تا کروشه. اگر این رو این شکلی ما در نظر بگیریم، با همین حالت طبیعیمون میتونیم تپسی رو پیاده بکنیم. نقطه لاتیتیود و لانگیتیودمون رو داریم، اینها رو بیایم با هم دیگه رسم کنیم دیگه. یعنی بیایم بگیم این لاینی که توی صفحمون داریم، زمانی که روی دکمه 3 مون که مسیریابی بود کلیک کردیم، یا همین دکمه 2 مون فرقی نمیکنه، این لاینمون گزینه پوینت رو داره. بیام بگیم لاینمون دات پوینت برابر باشه با اینم مثلا یه تکست با جوین تکست، که البته این فقط آرایه ازمون میگیره. ما باید اینجا این رو به صورت لیست تعریف میکردیم به جای در واقع متغیر عادی. این رو به صورت لیست باید تعریف میکردیم. اینجا میومدیم میگفتیم این پوینتمون برابر باشه با این لیسته. این شکلی میتونستیم بی درد سرتر پیش بریم. مستقیم از نقطه اولمون یه خط میکشید برای نقطه دوممون. این میشد در واقع روش استفاده تپسی. ولی برای روش استفاده به قولی اسنپ و اوبر و امثال هم، حالا این رو اگه بازم متوجه نشدید من کاملش رو بنویسم.
اگر متوجه شدید که هیچی. برای روش اسنپ و اوبر ما نیاز به یک کامپوننت کمکی داریم و استفاده از یک سایت به قولی جانبی که بتونه یه API بهمون بده، مثل همون یاندکس ترنسلیت که الان باش حالا یه ساعت 2 ساعت قبل باش صحبت کردیم. باید توی یک سایتی اول بریم ثبت نام بکنیم، همین روندش یه مقداری زمان بره، برای همین گفتم باید ببینیم به امروز میرسیم صحبتشو یا نه. این رو باید وارد یه سایتی بشیم، یه ثبت نامی رو انجام بدیم. انشالله فردا اول وقت باز این موضوع رو ادامه میدیم. حتما هم زحمت بکشید یادآوری بکنید که اگه من مطلب دیگه ای بود باز از ذهنم نپریده باشه. اونو انشالله فردا اول وقت میریم توی اون سایت یادآوری میکنیم و عیناً و دقیقاً براتون میاد همین مسیر رو رسم میکنه. من یک نمونهش رو فکر کنم داشتم. ببینید این الان نمونهشه. حالا کدای همین رو فردا اجرا میکنیم. ما اگر این رو الان اجرا بکنیم این الان نقشه که بهمون میده. خب به این روش در واقع اسنپ که عرض کردم خدمتتون، این مدلی، البته این رو من دارم برای یک تاکسی آنلاین می نویسم ولی خب در واقع کارکردش مشابه همینه. ما میایم اینجا مبدأ رو انتخاب میکنیم، مثلا همین کوچه، دکمه تعیین مبدأمون رو میزنیم، مقصدمون ظاهر میشه، میایم مقصدمون رو هم فرضاً اینجا انتخاب میکنیم، این هم میشه تعیین مقصدمون و میزنیم نمایش و تعیین مسیر. اگر نگاه کنید دقیقاً بر اساس همین کوچه پس کوچه هایی که داره برامون میاد رسم میکنه. یعنی اگر ما کوچه بنبست هم مثل این نقاط داشته باشیم به صورت کامل میاد داخل این کوچه های بنبست رو برامون در میاره و از همونجا محاسبه میکنه. و اگر محاسبه فاصله زمانی و قیمت و امثال هم رو هم بزنید دقیقاً مشابه اسنپ میاد بهتون میگه 10 دقیقه زمانتونه، مثلا 784 متر فاصله دارید، 2000 مثلا 100 تومن هم هزینه اسنپتون هست و هر چقدر میگم این فاصله طولانی تر باشه فرقی نمیکنه، در نهایت برامون کار میکنه. یعنی اگر ما این رو مثلا مبدأ رو بذاریم اینجا، مقصد رو یک کمی دورتر هم حتی بذاریم چندان افاقه ای رو کلیاتش برامون نمیکنه. این مقصد رو ما یکم عقب‌تر بذاریم، حالا زوممون هم کار نمیکنه درست. حالا همین جاها در نظر بگیریم، این هم تعیین مقصد و نمایش و تعیین مسیر. دقیقاً همین خیابونا رو اگر زوم بکنید یکی یکی براتون ترسیم کرده، یعنی حتی راههای میانبر رو هم محاسبه میکنه، ترافیک رو هم در نظر میگیره، از نزدیکترین راه و بی‌دردسرترین راه براتون میکشه به مقصد برسیم و محاسبه زمان و قیمت و غیرش هم سر جاش هست. این هم از روش مسیریابی که بدونید قابل اجرا هست.